آمده است که آیا بعد از سوره فاتحه آمین رو بلند خوانیم جایز است؟ نه برادر عزیز، از پشت سوره فاتحه وقتی که ولضالین آمین میگین، آمین پس بگین. جناب امام مالک رحمت الله علیه و جناب امام ابو حنیفه اینها آمین پس میگن و در پس بدنشان برادرای عزیز در مذهب خودمانم دلیل و حجت ها بسیاره برای پس گفتن آمین. چندین مقصد حتی بینید میگه آمین این خودش دعا های. دعا وقتی میگیم ولضالین آمین، آمین یعنی دعا هست. ببینید و ترجمه اون چونین است بار الها. خب انا قبول فرما، یعنی همین آمین به معنای بار الها قبول فرما. ما زی دعا میکنیم و خدا خدای مهربان همین دعای ما را قبول فرما. آمین اما آمین قبول فرما، این دعا خودش. به همین خاطر بین چی میگه بعد؟ میگه که در بخاری، در صحیح بخاری از حضرت عطای ابن ابی رباح منقول است، حدیثی آمده است که آمده است که آمین دعاون، یعنی برادر عزیز آمین دعاست. امام بخاری هم ایران برادر عزیز آورده بوده است. این در اینجا هم تکشده مثال جلد 1 صفحه 107 گفتگی اشاره کرده است که شما میتونید که اگر در همون گوگل هم بنویسید مثال بنویسید که آمین دعا، خودش ببره که صحیح بخاری حدیثی چنده. دعا اگرچه جهرن هم جایز باشد اما اصل آن اخفاست، چون خدای متعال میگوید که ادعوا ربکم تضرعا و خفیه. اگرچه آمین بلند گفتن نمیشه، آمین مثال یعنی دعا را با بلند گفتن نمیشه، لیکن میگه اصلش پسته. آیت قرآن آورده است که میگه در آیت قرآن خدای مهربان گفته است، یعنی گفته است که ادعوا ربکم تضرعا و خفیه، پروردگارتان را به عاجزی و پوشیدگی صدا کنید. یعنی خفیه به معنای انمون پوشیده و پست الله را وقتی که دعا میکنید. در خب این یعنی با این آیت هم مقصد که مادام آمین دعا باشد، شما مقصد چی میگد؟ انا دعا را پس کنید. اینجا آمده است حضرت علقمه حدیثی که انا علقمه ابن وائل عن ابی ان النبی صلی الله علیه وسلم قرأ غیر المغضوب علیهم ولا الضالین فقال آمین و خفض بها صوتها. حضرت علقمه ابن وائل از پدرش آورد که پیامبر وقت غیر المغضوب علیهم ولا الضالین که میگفت آمین میگفت و خفض بها صوتها، آوازش را پس میکرد در حالت آمین گفتن. یعنی غیر المغضوب علیهم ولا الضالین خوان سپس آمین گفت و صدایش را پایان آورد. میگه این میگه باز در مسند امام احمد هم آمده است، در مستدرک امام حاکم هم آمده است، در مسند ابو داود هم آمده است، در مسند ابو یعلا آمده است، در معجم طبرانی آمده است، در دارقطنی آورده است. همه همینها
چی آوردن؟ در جای جا ما گفتیم و خفض بها صوتها، پس کرد آوازش رو. اینایی که من خواندم همه یا محدثن یا میگد با این طریق هم حدیث آمد است که و اخفا بها صوته، با گفتن آمین صدایش رو میگه پایان آورد پیامبر. و اخفا بها صوته، ایرا جناب اینمی احمد و حاکم و ابو داود و ابو یعلا و طبرانی و دارقطنی و همه اینها همین حدیث آوردن برادر عزیز که پیامبرمون چی میکرد؟ پس میگفت. از اون جمله تابعی مشهور ما حضرت ابراهیم نخعی فرمود که اربعون یخفضهن الامام بسم الله الرحمن الرحیم والاستعاذة و آمین و اذا قال سمع الله لمن حمیده قال ربنا لك الحمد. اینا در مصنف عبدالرزاق آمده بوده است. میگه که 4 چیز ولی بین همین جناب ابراهیم نخعی که یکی از تابعین های مشهور، یکی نفرایی که صحابه را زیارت کرده، میگه 4 چیز است که امام باید اونها را آهسته بگه. یکم بسم الله الرحمن الرحیم که ما در آغاز نمازمان میگیم. دوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم، یعنی اعوذ بالله پس بسم الله پس آمین سیم پس. بعد وقتی که امام میگه سمع الله لمن حمیده، امام که گفت مقتدی ربنا لك الحمد باید پس بگه. همین 4 چیزا میگه باید پس بگه. در همین صحیفه میگه یعنی مصنف عبدالرزاق در روایت دیگری از حضرت ابراهیم نخعی آمده است که آمین با طور آهسته گفته شود و علاوه بر این 4 چیز در مورد ثنا هم آمده که با طور آهسته خوانده شود. یعنی بغیر این 4 میگه باز سبحانک اللهم هم آمده است. سبحانک اللهم هم باید پس خوانده شود. برای همین برادر عزیز این دلیل های هستند که مذهب خودمان با همین یعنی استناد کردن، با همین ماده حجت آوردن که آمین که خودش دعا هست. خداوند ادعو ربکم تضرعا و خفیه، شما همیشه الله را اصل دعا میگه پس دی، مادامی که آمین دعا باشه باید پس بگویش. ببین غیر این باز حدیثایی را که جناب علقمه و جناب ابراهیم نخعی و اینها آوردن و مسند امام احمد و مستدرک امام حاکم و مسند ابو داود و ابو یعلا و مثال در اونجا معجم طبرانی و چندین کتاب هایی که مثال آوردن، همه اینها حدیث هایی را جمع کردن که پیامبرمان آمین پس گفتن. برای همین شما بینید که نه تنها ابو حنیفه بعد امام مالک، این امام مالک برادر عزیز در همین نزد روضه پیامبرمان در همین مدینه تا آخر عمرش درس حدیث میگفت. ببینید همین جناب امام مالک برادر عزیز آمین پس میگن. آیا اینها مقصد چی در مقابل پیامبر گرامی میروند؟ بگذار حدیثایی که در باب آمین بلند آمده است برادر عزیز، ما پیروی از مذهب ابو حنیفه داریم. اگر کسی برای شما نشانم دهد این حدیث مثال در همین باب آمین بلند آمده است، شما مادام پیروی از مذهب ابو حنیفه دارین، با آن چیزی که به شما نشان میدهند شما با اونها برادرای عزیز بگین میلش ما رنگ شما ایتری آدمی مثال بگیم تعصب دار نیستیم، ما رنگ شما یکروی نمیکنیم، ما رنگ شما آدمایی که آمین بلند نمیگن ملامت شما نمیکنیم، ما رنگ شما ایتری بیادب نیستیم. لیکن مادام مذهب ما که دلیل ها و حجتاش هم آورده است برای امام آمین پس گفتن، همچنان امام مالک تا اکه مثلا امروز بعضی ابله های ما ابو حنیفه را دیگر اکه همچی یک امام نمیشناسن،
لیکن مادامی همین رم که امام مالک برای چی آمین پست میگن؟ پیروای امام مالک چرا آمین پست میگن؟ برای همین برادرای عزیز شما همیشه از پیروی مذهبتان، زیرا امروز ولی ما در همین تاجیکستان خودمون هم داریم نفرهایی که میگن ما حنفی هم، لیکن فتواشون همه فتواهایی بگیم که از همو رویه و از همو بگیم تعلیمات های بیگانه خودشونه. برای همین این چیزها را اهمیت ندیم برادرها، در اینها مقصد داده نشین که اینا ما فلان مثال ملا ربی چی میگه. شما نگاه کنید که همون ملا وقتی ای مذهب ابو حنیفه دلیل بیاره، حجت بیاره، بسیار اهمیتی برادرای از همین چیز مهم است، بسیار مهم است. امروز نامش میگه که من ابو حنیفه ایم، لیکن تمام فتواهاش ای همو راههای رویه نزاعی که یا دارن نظامی اندازن یا را سلفی گفتن ده هم برادر گناهگار میشیم، برای یا پیروی سلف صالح نیستن. از همین لحاظ مادامی که امروز در روی عالم اکثریت مسلمان ها پیروی از مذهب ابو حنیفه و امام مالک میکنن، همه اینا آمین پس میگن. آیا اینا خطا کردن؟ اینا نادرست گفتن حالا که دلیل و حجت دارن؟ برای همین برادرای عزیز احتیاط کنین. شما فقط و فقط هر یک چیزی را که در اینترنت میبینین، هر نفری که برآمد میکند که خلاف مذهبتون وقتی گپ میزند، در حال برادرای عزیز داده نشین. در حال نگه که اینا گپ در ایجاب ده، اینا ما را نادرست فهمونده. نه برادران، هیچ کس شما را نادرست نفهمونده است. احتیاط کنین که پیروی از مذهب خودتون ای دست نتین. استاد جان، آیا شخصی که فیلم های فحش تماشا میکند از پس او نماز خواندن درست است یا نه؟ نه، ای پس او نماز نخونید. اگر میبینید که امام شما مقصد فیلم های فحش تماشا میکند، گویم صورت های بی‌معنی تماشا میکند، یا همیشه دست به کار حرام میزند، شما از پشت او نماز نخونید. دادار عزیز، از پشت آدمی بی توفیق نماز نخونید. این نماز خودش بسیار یک عبادت مهم، یک عبادتی هست که الله این عبادت دوست می‌داره. این عبادتی را که خدا دوست می‌داره، از پشت یک آدمی که خدا را دوست نمی‌داره ای پشت او این عبادت نکنید. دویم وقتی که تو می‌دانی که این آدم بی توفیقه، در دلش شبهه داری، نمازت ای پشتی بود درست نمیشه. برای همین حیفی همون امام هایی که هم نامشون امام، هم مقصد به همه کارهای بدبختانه دست دارن، حیفی همون نام امامی، اینها را از پشت نماز نخوانه. تنها بخونه ای پشت همین نخوان.